تفاوت عطرهای شرکتی با عطرهای کلون رو میدونی چیه؟ چرا اصلا توی ایران به جای عطر کلون میگن عطر شرکتی و با این اصطلاح جا افتاده؟ عطر کلون به چه معنیه؟ اگر مثل من کنجکاوی ادامه ویدیو رو همراه من باش. سلام، نازی هستم. به یک ویدیو دیگه با من خوش اومدید. امروز میخوام عطر کلون و شرکتی رو مورد بررسی قرار بدم، بگم اصلا چرا توی ایران به جای عطر کلون میگن عطر شرکتی. خب این برمیگرده به بازاریابی این مسئله. عطرهای کلون به عطرهای مشابه گفته میشه. عطرهایی که رایحه عطرهای اورژینال رو دارن و مشابه اونها هستن بهشون میگن عطرهای کلون. خیلی از تولید کننده ها و فروشنده های عطرهای کلون محصولات خودشون رو به عنوان عطرهای تولید شده توسط شرکت‌های معتبر داخلی و یا خارجی معرفی می‌کنن و همین مسئله باعث شده اصطلاح شرکتی به جای اشاره به عطرهای اورژینال برندها به عطرهای تولید شده توسط شرکت‌های کوچیک اشاره کنه. شرکت‌هایی مثل دیور، مثل لانکوم، مثل ایف سن لورن، خب اینا شرکت‌های خیلی بزرگی هستن، برندهای خیلی معروفی هستن، بین مردم شناخته شده هستن. به خاطر همین شرکت‌های کوچیک چون اونقدر شناخته شده نیستن، به جای استفاده از عطرهای کلون یا اصطلاح کلون میان از اصطلاح شرکتی استفاده میکنن. خیلی خب سوال ممکنه براتون پیش بیاد، خب این عطرهای کلون اصلا فیکن، چجوریان؟ خب باید برگردیم به دهه 80 وقتی که مسئله هسته‌ای ایران مطرح شدش و حساسیت‌ها روی ایران زیاد شد، تحریم‌ها روی ایران زیاد شدش و قیمت‌های عطر خیلی رفت بالا و اونجا بودش که پای عطرهای اماراتی توی ایران باز شد. شما وقتی می‌رفتین مغازه و یک عطر رو می‌خواستین از فروشنده، میگفت بله رایحه مشابهش رو دارم ولی توی امارات پر میشه با قیمت خیلی مناسب‌تر. خب وقتی شما اون رو تهیه می‌کردین می‌مدین خونه، از اونجایی که شناخت خب روی برندهای خوب نداشتیم، برندهای خوب اماراتی رو نمی‌شناختیم، عطری رو که می‌خریدیم ممکنه مال شرکت‌های کوچیک بوده باشه یا کیفیت نداشته باشه. بخاطر این وقتی استفادهش می‌کردیم خب پخش بوی خوبی نداشت، ماندگاری خوبی نداشت و ممکنه فقط رایحه ابتدایی اون عطر رو در واقع اون رو شبیه سازی کرده بودن و همین مسئله تو ذهن ما جا میافتاد که خب این عطر فیکه و اصلا به درد نمیخوره. ولی با شناختی که من الان از روی برندهای اماراتی پیدا کردم، برندهای مثل اجمل، مثل آرماف، مثل رساسی، نمیدونم اسمش رو درست میگم، راساسی یا رساسی، برندهایی هستن که خیلی قدیمی هم، برندهای قدیمی امارات هستن، معتبرن، علاوه بر رایحه‌های در واقع اصیل خودشون رایحه‌های کلون هم تولید میکنن. من اول فکر میکردم که خب رایحه‌های مشابه رایحه‌هایی هستن که در واقع این شرکت‌ها و این برندها میرن و از اون برند اورژینال که اون رایحه رو درست کرده فرمولاسیون رو تهیه میکنن، ولی خب اجازه ندارن که حالا دقیقاً و 100% عین اون رو درست بکنن. ولی کاملا نظریم اشتباه بودش. این کار اصلا غیر قانونیه و در واقع اون عطرها و عطرهای اورژینال اون فرمولاسیون فقط در اختیار خودشون هستش و اصلا نمیفروشن و در اختیار کسی قرار نمیدن و اونها مجبورن کسی که در واقع اساس هستش یا کارشناس عطر هستش رو استخدام بکنن و رایحه‌های مشابه رو تولید بکنن. حالا هر چقدر اون برند معروفتر باشه، معتبرتر باشه، خب سعی میکنه رایحه‌ای رو در واقع تولید بکنه که 90% شبیه عطر اورژینال باشه، حالا 80% 90% شبیه عطر اورژینال باشه، ماندگاری و پخش بوی خوبی داشته باشه. حالا اون رایحه اصلی رو نشناسیم و این عطر رو تهیه بکنی، حداقل این رو به عنوان خود یک عطر مستقل بشناسیدش. مثلا برند اجمل خودش 2 تا کلون داره که خیلی تو این زمینه شبیه هستن و تقریبا میتونم بگم 80% این روایح رو داخل عطرها داره. یا مثلا برند آرماف کالکشن کلاب د نوتش، من خودم کلاب د نوت زنونه‌ش رو تجربه استفادهش رو داشتم و میتونم بگم 70% شبیه عطر کوکو مادمازل بودش و رایحه شبیه اونو داشت. شما حالا عطر کوکو مادمازل رو اگه رایحه‌ش رو نشنیده باشین، این رو خودش رو به عنوان یک عطر مستقل میتونید قبول بکنید، چون هم رایحه ابتدایی خوبی داره، هم میانی و هم پایانی. یعنی اگه روی لباستون بمونه اصلا بوی زننده ایجاد نمیکنه، پخش بو و ماندگاری خیلی خوبی هم داره. مثلا کلاب د نوت اینتنس مردونه شبیه کریت اونتوس، یا مثلا کلاب د نوت وایت ایمپریال شبیه دلینا د مارلی. کلا کالکشن کلاب د نوتش خیلی عطرهای مشابه داره، ولی خب اینو در نظر بگیرید اینا عطرهای عربی هستن، خواه نخواه یه تند و تیزی خاصی تو خودشون دارن، یا یک رایحه
مصنوعی تو خودشون دارن. حتما اینا رو قبلش یه امتحانی بکنید و مطمئن بشید. مثلا برند رساسی دوباره یک برند قدیمی اماراتی هستش که اونم عطر کلون هم رایحه‌های اصیل خودش رو داره، هم عطر کلون داره. مثلا لاتافه من خودم یه ویدیو از عطر مثلا یاراش درست کردم. کلا کالکشن یارا عطرهایی هستن که برای خود برند لاتافه هستن و کلون نیستن، ولی خب عطر کلون هم داره و خیلی جالبه. این برندهای عربی میان کلون همدیگر هم درست میکنن. مثلا همین عطر یارای صورتی، مثلا برند رساسی یا برند الهمرا یا مثلا ارز و زعفران، اینا ارز و زعفران دارم درست تلفظ میکنم یا نه، اومدن کلون مثلا یارا رو درست کردن. خب چه کاری آخه دیگه، مگه چه قیمتی داره؟ مثلا چه رایحه خاصیه که مثلا حالا شما اومدین کلونش رو درست کردین؟ کلا نمیدونم مشکلشون چیه، ولی خب خیلی دوست دارن عطر مشابه درست بکنن. خب هر چقدر شرکت ها میاد پایینتر و اون حالا هی کوچیک‌تر میشه، یکم اون میگم نوت پایانیش اونقدر رعایت نمیشه یا شبیه بودن اونقدر رعایت نمیشه. شما باید شرکت ها رو بشناسین و آزمون و خطا کنین، یا مثلا اگه از نزدیکاتون استفاده کردن راضی بودن مثلا برین تهیه بکنین. یا مثلا برند فرگرنس وردش هست تو ایران خیلی محبوبه، فرگرنس جان وینش هست خیلی محبوبه، اسمارت کالکشنش مثلا ریو کالکشن. خب ریو کالکشن اصلا یه برند اماراتی بوده ولی الان اومده تحت لیسانس توی قشم داره پر میشه و دیگه عطری نیستش که از امارات بیاد داخل ایران. خیلی بعد از اون ایران هم در واقع دست به کار شدش، آروم نشست. تو دهه 80 ایران هم شروع کردش. میتونم برند ژکساف رو بهتون معرفی بکنم که شروع کرد با تولید عطرهای جیبی. حالا بعضیاشون رایحه‌های خودشون رو داشتن و بعضیا رایحه‌های کلون. و بعد از اون عطر اسکلاره بودش، اسکوپ بود، دنا بود، اینا شروع به کار کردن. در مورد شیشه این عطرها بهتون بگم، بعضی اومدن شیشه های طراحی کردن که شبیه شیشه عطر اورژیناله. خب همین کار وقتی شرکت کوچیکی باشی نمیان دیگه برند تو بپرسن، همون وقتی شیشه عطر در واقع اورژینال رو میبینن خواه نخواه میان و خرید میکنن. اینم برمیگرده به بازاریابی و مارکتینگ. و بعضیا مثلا مثل اسمارت کالکشن یک شیشه یک مدل طراحی کرده، حالا روی اونها یک عددی هستش، یک شماره هست یا اسم عطر اورژینال. بعضی مواقع میان اسم عطر اورژینال رو یک کوچولو اشتباه مینویسن یا برند خودشون رو میان اون پایین مینویسن. خلاص این کارهایی هستش که انجام میدن. الان خیلی عطرهای جیبی یا عطرهای کوچیک یا 30 میلی که میبینم مال برند کالکشن هستش که اونم مال اماراته و خیلی شیشه های خیلی شبیه به عطرهای اورژینال داره درست میکنه. من تجربه استفاده از اونها رو نداشتم. خب من از این عطرهای کوچولو میتونم بهتون بگم که برند اسکوپش رو یه چند سال پیش تهیه کردم، فقط به خاطر شیشهش، چون شیشهش خیلی بامزه بودش و خب یه از عطر اورژینالش یه خاطره خیلی خوبی داشتم. به خاطر همین که کوچولو رو دیدم خیلی خوشم اومد و تهیهش کردم و واقعا عطری هستش که در حد اینکه درش رو باز کنید بو کنید، فقط همین، یعنی وقتی اسپری کنید به هیچ عنوان رایحه عطر اصلی رو داخل خودش نداره و یک رایحه فوق‌العاده بدبویی داره. مال اسکوپ هستش، برند ایرانیه. یه برند دیگه ای که تهیه کردم شیسیدو زن هستش و برند فلودرم کالکشن هستش، اینم یک برند اماراتی هستش. اینجا میخواستم براتون مقایسه بکنم چون من برند اصلیشو دارم رایحه‌شو و میخواستم بهتون بگم که آیا ببینید میخوام بهتون بگم که چقدر شبیه و میتونید بهش اعتماد کنید یا نه. زنم خیلی عطر خوشبویه، عطر روزانه خیلی خوبیه. بچه‌ها به هیچ عنوان عمقی که این عطر داره، گیرایی که این عطر داره و اولش پخش بو و اون میوه هایی که داخل این عطر داره به هیچ عنوان این نداره. یعنی وقتی که این رو اسپری کردم این کلا محو شد. من قبلا اینو تست کردم، در واقع میتونم بگم که رایحه کلونش یعنی این در حد 1 ساعت میمونه، 1-2 ساعت روی پوست میمونه و اصلا رایحه انتهاییش مثل عطر اورژینال نیست. یعنی فقط اومدن رایحه‌های ابتداییشو طراحی کردن و به هیچ عنوان رایحه‌های میانی و انتهایی عطر زن رو نداره داخل خودش و ماندگاری خیلی کمتری هم نسبت به این عطر داره.
این که اصلا فوق‌العاده است. حالا یه ویدیو از این براتون میگیرم و در مورد روایحش بهتون میگم. خیلی خب با عطرهای کلون آشنا شدیم، متوجه شدیم که عطرهای در واقع فیکی نیستن و اینکه اگه بخوایم اونها رو تهیه کنیم حتما باید از اون برند و شرکتی که اونها رو تولید کرده در واقع اطمینان خاطر داشته باشیم و بعد تهیهشون بکنیم، چون هر چقدر شرکت و برند معتبرتر باشه اون عطر کلون ماندگاری، پخش بو و حداقل شباهت 80% 90% به رایحه اصلی رو داره. خیلی خب بریم سراغ مسئله بعدی که خیلی دوست داشتم در مورد این صحبت بکنم. من از دهه 70 خاطرمه که اینها در واقع مغازه‌های کوچیکی کنار پاساژها می‌گرفتن، دکه‌های کوچیکی کنار پاساژها می‌گرفتن. اگه خاطرتون باشه بانک‌های شیشه‌ای تیره رنگ بزرگی رو از اسانس عطرهای مختلف، رایحه‌های مشابه داشتن و به فروش میرسوندن. من هیچ وقت تجربه استفاده از اونها رو نداشتم و هیچ وقت تهیه نکردم تا براتون بگم حالا تجربه استفاده‌ام چجوری بود از اونها، ولی هیچ وقت بهشون اعتماد نداشتم. ببینید شما وقتی میرین از یه شرکت یه برندی میخرین، حداقل اطمینان دارین که اون برای تولید اینها باید مجوز داشته باشه و گرفتن مجوز یا در واقع گرفتن اون برند یا تأسیس اون شرکت کار راحتی نیستش. به خاطر همین عطرایی که میاد این مدلی فروخته میشن هیچ وقت بهشون اعتماد نداشتم. ممکنه تقلبی باشن، ممکنه قاچاق باشن، یا ممکنه اصلا هیچ کدوم از اینا مال عطرسازی کوچیک یا عطرسازی محلی باشن، یا اصلا اون عطرها و اسانس ها رو از همین برندها تهیه کرده باشن. ولی به هر حال اگه میخواین از اونها در واقع عطر رو تهیه بکنین حتما مطمئن بشین، ازشون بخواین که براتون توضیح بدن چه برندی هستن و با اون برند آشنا باشین، بشناسین اون برندو. چون مسئله هستش که حالا به غیر از این که حالا ممکنه به اقتصادتون آسیب بزنه، به اقتصاد خانواده‌تون، حالا هر چقدر مبلغ کم، اگه اون عطر تقلبی باشه یا فیک باشه، شما هیچ شناختی روش نداشته باشین، به پوستتون صدمه میزنه، سیستم تنفسیتون صدمه میزنه. به خاطر همین ارزشش رو واقعا نداره و به همین راحتی اطمینان نکنید. به خاطر همین حتما ازشون بخواین که بهتون توضیح بدن برند رو، مطمئن باشین و بعد ازشون خرید بکنین. حالا انقدر اینا فروششون زیاد شده که من دیدم این شخص اومده توی یه پاساژ توی بهترین منطقه تهران مغازه گرفته، اسانس های خودش رو خیلی وقیحانه میگفت من از فرانسه وارد میکنم و خب شما داری این اسانس رو از فرانسه وارد میکنی، با این قیمتی کم داری به من میدی و اصلا خیلی راحت دروغ میگفت و خب اون هم به هر حال میخواست مشتری خودش رو جلب بکنه. حالا بگذاریم از این که انقدر گفت و من وسوسه شدم و دیدم خب یه 50 میل حدودا مثلا 300 400 هزار تومان خب چیزی نیست، بذار بگیرم. و انقدر این فروشنده گفت که اصلا بعضی موقع دیدیم وقتی میخوام برین خرید بکنین انقدر فروشنده میگه که اصلا شما میگی من اگه از این فروشنده خرید نکنم واقعا شرمندهش میشم. یه جورایی در واقع لای منگنه قرار میگین که باید حتما خرید بکن. حالا از اون خریدم ناراضی هستینا، ولی به هر حال خریدتون رو میکنین، مغازه میایم بیرون. یعنی تو اون حد قرار گرفتم، ولی باز گفتم هم پولم برام مهمه، همون 300 400 تومانم واسه خودش پولیه و همین که پوستم، دستگاه تنفسیم، همه اینا مهمه برام. بخاطر همین به همین راحتی نباید در واقع اطمینان کنم. من اون برند اصلا نمیشناختم، اسم برندم گفت ولی خب من نمیشناختم. به خاطر همین واقعا اونجا نگفتم، به قولی قورباغه خودم قورت دادم، یه نگفتم بهش. دیدم اصلا فروشنده در واقع یه لحظه مکس کردش و اصلا وا رفت، اصلا فکر نمی‌کرد من بهش بگم نه. با این حال گفتم خیلی ممنونم، ولی حالا من دوباره میرسم خدمتتون و اومدم از مغازه بیرون. میگم ممکنه خیلی اصرار بکنن و به خاطر همین حواستون رو باید جمع کنین به این قضیه. من واقعا اطمینانی از این فروشندهایی که این مدلی در واقع عطر رو میفروشن واقعا اطمینان ندارم. بارها شده همسرم این کارو کرده و رفته وقتی براش توضیح دادم واقعا استفاده نکرده. ببینید مثلا رفته از همین عطرایی که در واقع به صورت همین بشکه‌ها یا بانک‌ها یا گالونایی که اسانسو دارن و میفروشن و حالا ادعا میکنن که مثلا ما از فرانسه میاریم یا از هر جای دیگه، خب اینا معلومه که یا عطرای فیک هستن یا از همین عطرای شرکتی در واقع تهیه میکنن و میارن بدون اینکه به خودشون زحمت بسته‌بندی بدن، در واقع اون هزینه بسته‌بندی رو به عنوان سود میذارن داخل جیبشون. ببینید به شما یه همچین چیزی میدن به عنوان اساس عطر، یه همچین چیزی هم میدن به عنوان الکل و فیکساتور عطر.
میگن اینا رو به این اندازه و به این اندازه قاطی کنید و داخل این شیشه‌های عطر مسافرتی بریزین استفاده کنید. و این هم رایحه‌ای بودش که همسر من خیلی این رایحه رو دوست داره و دیگه داخل ایران این عطر پیدا نمیشه. به خاطر همین گرفته بود که بعد براش توضیح دادم که واقعا دیگه اصلا استفاده نکرد و گذاشت کنار، چون گفت من واقعا برندشون نمیشناسم و برای من اصلا توضیح نداد که چی به چیه. خیلی خوب، اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده و به اینجور محتوا علاقه دارین و اگه هنوز کانال من سابسکرایب نکردین وقتش که سابسکرایب بکنین، زنگوله بغلش رو هم بزنید. اگر هم میخواین از من حمایت بکنین لایک و شیر یادتون نره. چند تا نکته هم هست که من آخر ویدیو بهتون میگم، پس تا انتهای ویدیو همراه من باشین. بعدش میریم سراغ عطرهای فیک. خب از کجا بتونیم تشخیص بدیم که کدوم عطر فیک کدوم عطر اورجیناله؟ بچه‌ها عطری به عنوان تستر، به عنوان عطر بدون جعبه، های کپی، حالا بارم افتاده تو آب جعبه نداره، هیچ کدوم از اینا وجود نداره و تماما این عطرها فیک هستن و ممکنه شما استفاده کرده باشین و بگین رایحه‌اش خوب بوده، موندگاری و پخش بوش خوب بوده، ولی واقعا این عطرها فیکن. شما دارین ناخودآگاه به دستگاه تنفستون آسیب میزنین، به پوستتون آسیب میزنین، چون واقعا اینا هیچ گونه نظارتی روشون نمیشه و اصلا معلوم نیستش موادی که داخلش به کار میره قانونی غیر قانونی، برای بدن شما ضرر داره ضرر نداره. پس واقعا دور این عطر رو خط بکشین. عطری که کنار خیابون هستش، حالا بعضی مواقع میگین نه من مثلا میخوام این عطر رو تهیه کنم برای داخل دکورم، خب اون خیلی فرق میکنه، ولی اصلا به هیچ عنوان شما روزانه میخوام ازش استفاده کنم، اصلا این حرفا رو واقعا بذارین کنار و واقعا از عطرهای فیک خواهشاً استفاده نکنین. خب حالا قضیه ناگهانش چیه؟ اونم اینه که خب میان قیمت رو خیلی نزدیک به عطر اورجینال میذارن و شما فکر میکنین که یه تخفیف خوبی روش خورده خرید میکنین، بعد میان میبینین که فیک هستش، یا نه اصلا با همون قیمت عطر اورجینال بهتون میفروشن که این دیگه خیلی کلاهبرداری ناجوری هستش. یا بعضی مواقع بهتون میگن که آره ما این عطر رو داریم ولی خب قیمتش خیلی ارزون تره، یا دلایل خودشون رو میارن. به هر حال به هر مدلی هست عطر فیک رو به شما میفروشن، بعد از اینکه در واقع شما اون رو تهیه میکنین تازه متوجهش میشین. راههای تشخیصش میتونم بگم اولین نکته تلفنی هستش که دور جعبه است. عطر وقتی اورجینال یک تلفن خیلی با کیفیتی داره، خیلی محکم دور جعبه در واقع چسب خورده، ولی عطر فیک اینجوری نیستش. تلفن فوق العاده نامرغوبی داره، خیلی شلوول هستش دور جعبه، بعد از اون جعبهش کیفیتش خیلی پایین‌تره. یا مثال میتونم بگم چاپ هایی که روی جعبه میخوره. ببینید عطرهای اورجینال ممکنه از برآمدگی و یا فرو رفتگی استفاده بکنن و اون ممکنه بعضی موقع لوگوها طلایی رنگ باشه و خیلی دقیق اون لوگو و اون طلایی رنگه به صورت فرو رفته داخل جعبه هک شده باشه، ولی خب عطرهای فیک نمیتونن این کارو بکنن و کیفیت چاپ پایین‌تری دارن. شیشه عطرهای فیک خیلی شیشه‌های نامرغوبی داره، داخلش یک سری حباب هست، مایعی که داخلش هست که در رنگ اونجوری مثل عطرهای اورجینال شفاف نیستش، یا مثلا درباشون خیلی در واقع چفت نمیشن، شلوول هستن، حتی اون اتومایزر خیلی بدی هستن، نمیتونن قشنگ عطر رو اسپری بکنن. حالا اگه عطری باشه که همه اینا رو رعایت کرده باشه، بعد از اون شما باید بارکد، QR کد و بچ کد اون رو چک کنید. خدا رو شکر الان همه گوشی‌ها هوشمند هستش و شما به راحتی میتونید تمام اینها رو داخل گوشیتون چک بکنید. اینها هم راههای تشخیصش هستش و امیدوارم هیچ وقت عطر فیک رو به جای اورجینال نخرید، چون واقعا ناجور. حالا مثلا یه خاطره در این مورد برای شما بگم. من یه دفعه داخل این مغازه‌ای که خب همیشه ازش لوازم آرایش می‌خریدم و در واقع به این آقا اعتماد داشتم، دیدم که عطر مورد علاقه‌مو داره. وقتی قیمتش ازش پرسیدم، البته این قضیه برمیگرده به من فکر کنم 10 سال پیش، قیمت رو ازش پرسیدم، یه قیمت خیلی پایینی گفتش و من تعجب کردم. گفتم مطمئنی این عطر اصله؟ گفت آره. یعنی خودش هم حتی نمیدونست این فیکه. هرچی من بهش میگفتم میگفت آره مطمئن باش این عطر اصله. خلاصه من وقتی اومدم خونه، وقتی بازش کردم، یعنی خیلی شبیه بود. وقتی بازش کردم از اون درپوشش، یعنی درپوش خیلی شلوولی داشت، با اولین دستی که بهش زدم شکست و وقتی اسپری کردم اصلا رایحه عطر اصلی نداشت، چون من عطر اصلی رو رایحه‌اش رو میدونستم چیه. بردم پیشش و بنده خودم قبول کرد، رفت از مغازه بغلیش که عطر فروشی بود عطر در واقع اورجینالش رو گرفت، اصلش رو گرفت به من داد، پولی از من نگرفت. خب اینجا شانس آوردم. یکی دو بار دیگه اصلا شانس نیاوردم و با یه قیمت خیلی کوچولو پایین‌تر
ولی عطر فیک دوباره بهم انداختن. مخصوصا که ما ایرانی‌ها چون به ترکیه مسافرت داریم خیلی حواستون باشه، توی ترکیه هم خیلی عطرای در واقع فیک هستش و به عنوان عطر اورجینال با یکم قیمت پایین‌تر در واقع بهتون میفروشن. من خودم داشتم کسی که این اتفاق براش افتاده و کلی عطر خریده و فکر کرده اصل هستش داره با قیمت پایین میخره، که در صورتی که فیک بود همشون. عطرهای کلون فقط مخصوص برندها و شرکت‌های اماراتی نیستن، میتونم بگم حتی فرانسه، حتی انگلیس، حتی اسپانیا شرکت‌ها و برندهایی هستن که عطرهای کلون فقط تولید میکنن. مثلا همین زارا که برای اسپانیاست، عطرهای کلون خیلی خوبی در واقع تولید میکنه. تو عطرهای عربی ممکنه یک کوچولو تند و تیزی و مصنوعی بودن رو داشته باشید، به هر حال دوست دارن عطرهای یکم تند و تیزتر و مثل عطرهای اروپایی لایت نیستن. ولی برند زارا عطرهایی که تولید کرده مشابه عطرهای اورجینالش در واقع در کنار اون مشابه بودن یه لایت بودن و یک اروپایی بودن خاص خودش رو داره. عطر رد تمپتیشنش خیلی شبیه باکاراج روژ 540 یا گاردنیاش خیلی شبیه بلک اوپیومه. میتونم بگم تجربه استفاده از رد تمپتیشنش رو داشتم، نمیدونم اسمش رو دارم درست میگم یا نه، حالا امیدوارم که درست بگم. خیلی ماندگاری داشت، یعنی من که اصلا از این رایحه‌اش خوشم نیومد ولی انقدر ماندگاری داشت که من مجبور شدم برم دستمو بشورم و بعد از اینکه شستم باز هم بوش بود. اگه باکاراج روژ 540 دوست داریم به نظر من جایگزین خوبیه براش. خب نکته آخری هم که میخواستم بهتون بگم، بعضی میان میگن که آقا جان شما میتونید اصلا از عطر کلون بیاین استفاده کنین و رایحه عطرهای اصلی رو بشناسین. بچه‌ها به هیچ عنوان این کارو نکنین، چون واقعا 100% عطر اورجینال رو داخل خودش نداره و ممکنه شما رو به اشتباه بندازه. تا یه حدودی داره ها ولی 100% نداره. من خودم این بلا سرم اومده، حالا من نمیدونم چه برندی بود من تست کردم ولی اصلا شبیه بذارین عطرش رو بهتون بگم، عطر لیبر بودش و من تا مدت ها فکر میکردم عطر لیبر این بو رو میده و واقعا بوی بدی بودش. هیچ وقت سراغ عطر لیبر اورجینال نرفتم فقط به خاطر این مسئله. بعدها که رفتم سراغش دیدم وای چه رایحه خوبی داره و چقدر فوق العاده است این رایحه. به خاطر همین نمیتونید 100% در واقع روی این مطلب اطمینان کنید نسبت به این عطرها. مسئله بعدی، توی بعضی از عطرها میان به جای الکل یا فیکساتور از پارافین یا روغن استفاده میکنن. خب این دو تا مسئله داره. یه خوبی داره که ماندگاری عطر رو خیلی میبره بالا، یه بدی داره این که شما وقتی که از نزدیک عطر رو اسپری بکنید لک میکنه لباستون رو، یا اگه یه قطره از اون عطر روی جایی بچکه کلا روغنی میشه اونجا. خب این مسئله باعث نمیشه که عطر بهتر باشه، نه، بلکه لول عطر رو میاره پایین‌تر. اصلا توی عطرها قیمت اون عطر نسبت به عطرهای دیگه اصلا پایین‌تر میاد. ببینید من یه مثالش رو اینجا بهتون بگم. این عطر از یه عطر مردونه است. الان که هوا یکم خنک‌تر شده دقیقاً پارافین و روغنی که اینجا ماسیده به اصطلاحی، آره دیگه ماسیده دیگه، این پارافین قشنگ شما میتونید ببینید، حتی روی یک کاغذ بچکی قشنگ روغنی بودنش رو میتونید ببینید و دقیقاً یکی از عطرهای ارزون برند لاتافه هستش، خیلی قیمتش پایینه. پس فکر نکنید اگه عطری روغنی باشه پس خیلی خوبه، نه، اتفاقا لول عطر میاد پایینتر و قیمتش نسبت به عطرهای دیگه خیلی پایینتر هستش. این دو تا نکته بودش که دوست داشتم انتهای ویدیو به شما بگم. یه دور دیگه من این دو تایی که زدم به دستمو چک بکنم. بله این کلن اصلا داره محو میشه و اصلا هیچ شباهتی دیگه به این عطر نداره، ولی همچنان با اون رایحه زیباش رو دست من مونده. خیلی ممنونم که تا انتهای ویدیو همراه من بودید. شاد و خوشبو باشین. خداحافظ.